با سلام و درود احترام خدمت هموطنانم در جای جای ایران و دنیا. خب ممنون از تبریکاتون، ممنون از لطفتون، ممنون از همه چی، بابت همه چی ممنون. من خوشحالم که عمرمو به بتارات نگذروندم. حالا اتفاقی شده، شانسی شده، نمیدونم چی بوده، ولی هر چی بوده وقتی فکر میکنم نسبت به دیگران، دوستانم، به دیگرانی که میشناسم، به تمام اینا که من میشناسم، من زندگیم عملی و علمی بوده. اکثر افرادی که این دست دنیا هستن، موفق هستن، اینا بیشتر علمی کار هستن تا عملی کار. چه کار عملی کار سختی. حالا چطور شده بعد اتفاق اینجوری شد نمیدونم. مثلا من تخمق میفروختم، خب کار سختیه، ولی اصلا نمیدونم سخت یعنی چی. ما موقع دو شیفت مدرسه میرفتیم، از مدرسه دبستان میامدم، مادرم سطح تخمرغ آماده کرد، دو سطح داشتیم، توش کاه میریخت و تخمرغ میذاشت. یک دست راستی تخمرغ کوچیک بود 5 تا 1 تومن، دست چپی تخمرغ درشتر بود 4 تا 1 تومن. خب من میامدم با ذوق و شوق بودو بودو میرفتم و تخمرغ رو میفروختم. بعضی هم که میگفتن نمیخوام رضا جان آقامو نیستن، میگفتم باشه پولشو بعدن بده، چون تخمرغ تو ما یخچال نداشتیم خراب میشه. و خیلی چیزا تو تخمه پوشی یاد گرفت راستی بخواید. یکی اینکه اگه تخمه تو آب بندازید قبل از 2 سال استفاده بکنید تخمه خراب بشه. اینو اونجا یاد گرفتم. و با ذوق و شوق میدویدم و این کارا رو میکردم. بعد از پول تخمه مرغ شبی 10 شایی برمی داشتم، چون پول دست خودم بودم، مثلا کتاب سرش نمیشد زیاد. کتاب کرایه میکردم. کتاب میخوندم. کتابو نمیخوندم، میبلعیدم کتابا رو. که زودتر مثلا تمام بشه، به 3 شب نرسه، تو 2 شب تمام بشه و برم بدم. بعد دوم دبستان کتاب بخونم. ریاضی فوق العاده قوی بود. یعنی ریاضی اصلا من نمیفهمیدم که یعنی چی. مثلا حتی معلم سر کلاس هم میگفت، من برای جوابش میدادم. با آقا جان حساب کن. گفتم حساب نداره، مشخصه دیگه. 50 تا قاشق چنگال داریم، نصفش قاشق نصف چنگال، 25 تا 25 تا. حالا این شاید به خاطر کاری که میکردم، حتی نمیدونم. ولی چیزی که بود، واقعا زندگی کردم، باز از سختیم لذت میبردم، از خوشیم لذت میبردم. تا الان که فکر میکنم نسبت به هم محلی ها، اون بچه های محل و من بچه یتیم محل بودم دیگه، اونا همه بار معروف پدر مادر داشتن، فلان داشتن، بیشتر داشتن، بعد جورش اونا بیشتر اصلا کار میکردن. ولی هرچی بود زندگی خیلی خوبی داشتم تا الان که دیگه امروز وارد 68 سالگی شدم. و اینم بهتون بگم، اگه 15 سال اخیر نمیومدم ترکیه، قطعا تا حالا خلاصه رفته بودیم. این 15 سالم خیلی سال خوبی واسه من بود. دانشگاه بزرگی بود، در خدمت هموطنان بودم، ارتباط داشتم، قبلش هم بودم ولی در این حد نه. و اینه که تا جایی که تونستم کاری کردم که این اتفاق دوباره نیفتد، این بلا سر مردم دوباره نیاید. چون یک دنیا علیه ما بود، یک دنیا. مثلا وقتی رفتم خوزستان فهمیدم جنگ بازیه. بعد از 3 روز فهمیدم جنگ بازیه، جنگ پرسش، باید بزنن بکشن، اسلحه ها رو امتحان کنن فلان. زود فهمیدم اینو. مثلا تو اهواز که مرکز و مقر نیروهایی که می اومدن جبهه بود، چرا یک بار اهواز نزد؟ یک بار نزد. غیر حمله اولی کردن چند تا گوله به اهواز زدن، چرا نزدن؟ پس این بازی بود. صدام جزء بازی بود، حکومت جمهوری ننگین اسلامی هم جزء بازی بود. ولی هر چی بود گذشت. تا الان در خدمت شما هستم و هرگز فکر نمیشه از 8 سالی هم برسم. من خاطرات زیاد دارم از دوران بچگیم که بعضیشو گفتم، بعضیشو نگفتم، ولی الان میخوام یه صحبتی کنم در اخبار روز، بعد اون کلیپ مهم رو براتون بذارم. و چقدر جالبه، چقدر بعضی هیجان دارم. کلیپ چی هست؟ یه شاهکاره، یه چیزیست که تمام معماها و مسئله ها و اون چیزی تونستون حل میشه براتون. خیلی راحت با دلیل منطق اونها و دلیل منطق خودمون حل میشه براتون. چند تا دوستان داشتن آقا چرا مردم تو خیابون نمیرن، ال نمیکنن، بل نمیکنن، فلان نمیکنن اینا. و دوست عزیز الان به جون همدیگه افتادن، همدیگه تیپاره میکنن، همدیگه رسوا میکنن. ما بریم بازی داخل بازی چی بشه؟ خود جرواجر میکنن. این تهمته الان به همدیگه میزنن، یفشگی داده همدیگه میکنن، زیر بالا میکنن. یکی از ما کرده بودیم چیکار میکردن؟ جیگرون در میوردن. یارو پسر توی جلسه چیز اونجا به پزشکی حرفی زده، گرفت شب نصف بردنش. چقدر خوب از زبان خودشون باشه کفتارها، به جون هم افتادن. کفتارها به هم رحم نمی‌کنن دوستان. وقتی به جاش که برسه رحم نمی‌کنن. ما خوشحالیم از این بابا. چرا ما بیام دخالت کنیم توی کار بزرگترها؟ بذار کار خودشونو بکنن. بذار زیر بالا یکی ما پور محمدی می‌بینید،
یک بیناموس بیشرف دومی نداره. این از اون افرادی است که رحم سرش نمیشه. یه بار من شهر کد می‌خواستم کار کنم، نراتو نمیدونم کار کنم، نمیخوام بیام کار کنم. آدم خوب گفت آدم خوب نیست. آخوند خوب مرده است. راش ندادم کار کنه. وقتی به جاش برسه ببین چه عکس العمل نیست در حرفا بعضی داد. بعدن یقهشو میگیره. فکر نکنید قفل روبا مکارش نگاه نکنید. یک روزه دومی نداره. وقتی عصبانی بشه چیکار میکنه؟ رحم به پیر و پیغمبر نمیکنه. خب بقیه هم که مشخصه دیگه، همه مشخصه دیگه، داریم میبینی چیکار میکنم، دروغگوها و و و. ولی وقتی یک کلیپ بدری بذارم میبینید که اینها یک مأموریت داشتن، دارن مأموریتش انجام میدن و چقدر جالب میشه. خب ببینم دیگه نکته چی بوده اینجا براتون بگم. میگه تنها بنایی که هرچه بیشتر بلرزد محکمتر میشود دل انسان معتقد است. عکسش هم صادقه. اینا هرچی به لرزن ضعیفتر میشن، چون معتقد نیستن، هم دیگر قبول ندارن، تو سرکل هم دیگه میزنن و مرتب بدنشون میلرزه. تنها بنایی که هرچی به بیشتر بلرزد محکمتر میشود دل انسان معتقد است. خب این بند خدایی بعضی از من سوال از من میپرسن، بعد یاد این چیز گفتم چند سال بیشتری کردیم. یه بنده خدا می سر چهار راه قرار داشته، میره یک ساعت بزرگ پشت ویترین رو گذاشته، میره تو میگه آقا ببخشید این ساعت چه اینجا گذاشتی؟ میگه والله های میان میپرسن ساعت چند قرار دارن، های میان میپرسن ساعت چنده، چه دیر شد زود اینا. گفتم مشکل نداری؟ گفت نه، حالا میان میگن که این ساعت چه اینجا گذاشتی. بعضی حرف رو میزنن بعد بعضی از ورشم میگن اشکال نداره. من یه مقدمه بیام برای کلیپ بعدی تا دوستان آماده باشن. در طول تاریخ ما داشتیم حشاشیان داشتیم، گروه مختلف داشتیم، اینا باطنیه داشتیم، همه دقم داشتیم در طول تاریخ. اینا گروه هایی بودن، دسته هایی بودن، بقول معروف مرام و مسلک هایی بودن که یک سری افراد می اومدن تو این قضیه قرار می دادن. مثلا اون مال حسن صباح، اینا عجوبایی بودن، دایی‌هایی داشتن و اینها رو می‌اومدن از جوانی نوجوانی اینا رو حساب تیشون می‌کردن، چیشون می‌گن عقیمشون می‌کردن که اینها دیگه هوای نفس نداشته باشن و هر مأموریت دارن انجام بدن. خب به نظر یک شخص عادی الان کار اشتباهی است. اصلا کلن در راه نابودی انسان‌ها اقدام کرده کار اشتباهیه. فرق نمی‌کنه اون حسن صباح باشد اصلا غیر صباح باشد، فرق نمی کنه. خمینی، من براتون گفتم، من پیش زمینه می واسه کلیپ بعدی که آماده باشید. خمینی یا تو باشه سال 1042 بر حسب اتفاق، بر حسب حادثه، هر چی حساب میخواد بکنید، من حدود سال 52-53 بود که این حرف خمینی رو من فهمیدم. من به یکی از این آقایی گفتم که تو چرا اینقدر دروغ میگی؟ بساز مجاهدین بود. گفت والا من پدرم تو تشکیلات خمینی بوده و و و و خب نمیخوام اشتباهش کنم. گفت یک بار پنج بار از این آقایون، پنج نفر از این آقایون رفتن از تهران پیش خمینی سال 42، خمینی سال 42 که آقا شما میگه با شما مبارزه کن. خمینی یک درس حوزه‌ای بلد نیست، هیچی، فقط هر چی حرفی زده از کشتن فلان کردن فلان که، فقط قسمت احکام و دین رو فهمیده و نفهمیده. بهش گفتن تو اخلاق صفر صفر صفر. ما در دین اول اخلاق داریم بعد احکام داریم، ولی اینا در طول 44 سال فقط اخلاق، احکام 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 احکام، اخلاق نیست، چون خودشون اخلاق ندارند، ذاتشون همینه. بعد میگه آمدن نشستن اونجا و فلان بیسار به آدم و من پدر این به سبب یا چایی میبرده هرچی بوده، خود جز خدمه تشکیلات بوده، بهش گفته بودن که به خمینی گفتن حاج آقا، اون واسه حاج آقا بود، حاج آقا بعد شما میفهمید که ما با شاه با دادند اون مثلث مبارزه کنیم، با چی مبارزه کنیم؟ خوب دقت کن، بیس اونجا گذاشته شده سال 1342. خمینی سر شناخته پایین، بعد از 3-4 دقیقه سرش بلند کرده، سه بار گفته با دروغ با دروغ با دروغ دیگه. حالا نصف مستم معمار تو هر شد درست شد. پس این بحث اینجاست که این بیس رو دروغ گذاشته، بهش هم گفتن. بعد این از نظر توجیه کردن خودش توجیهایی داره که به درد عمش میخوره، توجیهایی داره که اون ابرزلت هایی بیده درستشو میده کارشو میکردن، دیگه بحثی علاده است.
مثلا این کلیپ گوش از خامنه‌ای خمینی بگن که ما رژیم غربی میخواهیم لاکن همه مردم در آرا آزاد بگن که ما رژیم غربی میخواهیم جمهوری باشد لاکن تمام مردم آزادند که آرای خودشون را بنویسند و بگن بگن که ما رژیم سلطنتی میخواهیم بگن که ما برگشت محمد رضا پهلوی میخواهیم آزادم سرنوشت هر ملت دست خودشه کجا دنیا این کارو میکنه اگه مسائل گوناگون کشور قابل رفراندومه مگر همه مردمی که در رفراندوم باید شرکت کنن و شرکت میکنن امکان تحلیل اون مسئله رو دارن چه حرفیه هر کسی سرنوشتش با خودشه مگر پدرهای ما ولی ما هستن مگر اون اشخاصی که در 100 سال پیش از این 80 سال پیش از این بودن میتوانن سرنوشت یک ملتی را که بعدها وجود پیدا میکنن اونها تعیین بکنن بله داشته باشید من یه تیکه براتون بزنم ظواهر این تظاهرات دینی کارساز نیست که ما دلمون خوش باشه که مثلا چند درصد جوانای ما ریش میذارن چند درصد نمیدونم سری سرش آقای قرائتی خدا حفظش کنه دیگه رئیس نماز دیگه به قول خودش تو ریاست به ما دادن رئیس بی نمازا و بی سوادا خب تازه شما هنر کنی همه مردم این کشور بشن نمازخون تازه میشه عربستان من اگه بهشون برسم میگم آقا شما اینو ول کن فعلا بیا یه ریاست مرکز صداقت تو این کشور را صداقت هر کی دروغگو از بالا تا پایین شما بیا تو تلویزیون علیش صحبت کن بدون هیچ مجامله بدون هیچ تملق بدون هیچ واهمه ببینیم اگه کار این کشور با صداقت درست نشد با نماز که درست نشده نتونستین دیگه الان شما خودتون آمار میدین که مردم با این همه شما هر سال سمینار نماز میذارید ولی آمارها چیز دیگه نشون میده اما اگر ما یه مرکز صداقت داشتیم مرکز احیاء صدق خب اینم گوش کردید پس ببینید اونا همش حرفه جوکه اونا عبادت سیما بهش عادت کردیم 99 درصد افرادی که عبادت میکنن اینو دیگه بین عادت کردن سر ساعت که میشه با در عبادت شروع میکنن این عادته ولی واقعا عبادت نیست اگه عبادت باشه این کارا رو میکنن فکرم میکنن به حساب نمیاد خاطرتون جمع باشه هیچی بسان بار منطقی هم براتون داره چون میگید عکس عمل میکنید یه تیکه دیگه براتون پیدا کردم خیلی جالبه بعد نگوش کنم من دیگه هفت نسلش از حضرت امام رحمت الله علیه هفت نسلش از میر حامد حسین هندی بزرگ زحمت میکشن تا حضرت امام تربیت بشه و بیاد عالم رو تغییر بده پس این بحث اصلی خب پس در این که خمینی خود حکومتی ها سالی کانده هم دوره هست که همه برای اثبات شده که خمینی یک آدم هندی زاده است هندی هست و نسبت به ملت ایران و کشور کینه داره حالا باید داره کیناشش رو بگن چی بوده با اینکه ایران در طول تاریخ به هند خدمت کرده شما نادرشاه ببین چه خدمتی به هند کرد چقدر بنای خوب برشون ساخت چه کارهایی که برشون نکرد حالا این بشر آمده مشکلش کجا بوده نمیدونم ولی هرچی هست این ساختنش برای همچه روزی از روزگاری بیاد و این کار انجام بده عزیز در کلان شهر تهران کامشون شیرین میشه به خدمتی که در منزل تحویل میگیرن یعنی ما امروز مثلا تو میادین خودمون گوشت رو داریم نصف قیمت میدیم 319 هزار تومان داریم میدیم گوشت در واقع گوسفندی بسیار مطلوب رو ران رو داریم ولی تو بازار ممکنه 650 700 750 تو بازار آزاد باشه ما خب این رو داریم روزی 120 تن داریم توزیع میکنیم و داریم افزایش میدیم یک کسی میتونه بیاد صف وایسه بگیره و بعد هم روزی 1 میلیون کاسب باشه بره بیرون بده اگه نخواد خودش مصرف کنه خودش مصرف کرد نوش جانش اما این شده یک شغل برای بعضیا اما الان با شرایطی که در نرم افزارهای موبایلی هستش و با امکانی که وجود داره قدر و سهم نیاز مردم رو مردم و درم منزلشون میخوان تحویل بدین عجیب آنها چی با اینا بزرگ کنیم من کلیب بعدی
اینا همه رو صحبت میکنم براتون میگم که این یک سیستم بود توی کشور و هست و الان دیگه رسیده به آخر خط، اونم توصیه میدم. این پیش درآمدون کلیپ هست، این صحبت، اون صحبت، اون صحبت امام هندی و اون صحبت صداقت، اینا رو داشته باشید تا بعد. از تک تکتون ممنونم بابت تبریک تولد و امروز خود خوش آمد که واقعا وجودم در حد بحث علمی و بحث سیاسی بجاست، در حد علمی یک بندازه یک اپسیلون مؤثر واقع شده. حالا بحث علمی ما زیاد داریم، بحث فلسفی زیاد داریم. دوستان آقا فلسفی، دوست عزیز، من باید کاری بکنم و شما باید کاری کنید. فرهنگ سازی مطالبه گری شما الان وقتشه. مطالبه گر باشید، حقتونه بخواید، جاها مشخص بشود که به زودی میشود. ایام بکن، روزگارتون خوش.